طوله 800 متر يصلح لمرور السيارات. يتخلله ممكن هذه نعم يتخلله. انا از این تونل ها نزدیک داریم. بله الان می‌بینیم خود جوبر نعم يتخلله أنفاق للمشاة من أجل الوصول إلى الدشم. دشم مرابط سنگرهایی که برای للحراسة. دشم میشه سنگر. دیدبانی میشه. سنگرهای حفاظتی یا حراستی برای خودشون. الان نشون میدیم جایی. بالإضافة لأنفاق للوصول إلى مرابط الهاون اللي كان يستهدفه في يد المشاة. و به مناطقی که به عنوان ایستگاه برای خمپاره اندازی به طرف شهر. نفق ثاني من نفس المكان